فیروز، من خیلی دوستت دارم. این کارا رو که از قصد نکردم، مجبور بودم. خب برو پیش اجبارت بمون. از امروز دیگه هیچ کاری بهت ندارم. اینطوری نگو دیگه. من هنوزم فقط برای تو هم. مگه نشنیدی هوری چی گفت؟ من و اون اصلاً عین زن و شوهر نیستیم. اون برای من فقط یکی از قولای خانوادمه. همینو بس.